زندگی گل می کند ما باز مهمان می شویم نسل‌هاتان چون شمایان هیلون و داماد ما آرزو میکنیم برای شاه داماد و گل عروس بخت سفید، سلامتی، سربلندی، پیروزی، سعادتمندی، زیباترین لحظه های خوش در زندگی. مبارک باشید. توی داری، توی خوبی باقرار خواهم به تو، آبرو و اعتبار خواهم به تو، در ره پرپیچ و تاب زندگی بخت صافی بیخبار خواهم به تو، پیش چشمت لاله سرخ بهار، سیر لاله در بهار خواهم به تو. از نام اپای موجود بانو صمیمانه و صادقانه شاه داماد را تهنیت میگویم. از تلویزیون تاجیکستان و از کل هنرمندان و چهره های سرشناس صنعت استرادای تاجیک آمدند تا این محفل ما را گرم و روشن و زیبا بسازند. بار دیگر مبارک باشد. دوستان عزیز، یک قرصک برای شاه داماد محیدین جان میزنیم. قرصک ها سوس صمیمانه صادقانه. همین داماد ما کافته میان تمام گلدختران نازنین تاجیکستان نظیر بانو را عروس انتخاب کرد. شما نشنیدید نه که وقتی که اینا مراسم عقد نکاح برگزار میکردن من به دو گوشی خودم شنیدم که داماد و گل عروس میگفت اگر من بخت می بودم تو را خوشبخت می کردم، به دامان تو افتیده تو را بر تخت می کردم. اگر من عشق می بودم تو را عاشق می کردم، به قرن دل پیافکنده تو را صادق می کردم. اگر من شعر می بودم تو را شاعر می کردم، به الفاظ تو بیشسته تو را ماهر می کردم. اگر من شانه می بودم سر تو شانه می کردم، به تار موی تو خود را همی پروانه می کردم. اگر من ماه می بودم تو را استاره می کردم، کنار خانه می کردم تو را نظاره می کردم، نمی رفتم ز جسمی تو. اگر من جان می بودم همیشه با تو می ماندم تو را جاوید می کردم. مبارک باشد شاه داماد، خوشبخت باشید، سربلند باشید. همه برای شما بخت آرزو کردن، پولی بسیار آرزو کردن، زندگی زیبا آرزو کردن. من فقط یک آرزو دارم، یک آرزو. من تمنا میکنم این گل عروس مادر شود. آرزو دارم نخست فرزندی او پسر شود. نامبرداری پدر گردد میان مردمان، نام فرزندی نخستین نامی پیغمبر شود. انا یک قرصک پرمغز میزنید دوستان عزیز. هنرمندی خوش صدا، هنرمندی که صادقانه عاشقانه تاجیکانه میسراید، هنرمندی که عاشقان به گوش دلدادگان خود ترانه های او را می سرایند و احساس می کنند چهره دلبران چو صد برگ می شکفد. هنرمندی عزیز و ارزنده بهرام غفور، یک قرض به افتخارشان میزنیم دوستان عزیز با کمال احترام و صمیمیت بی‌اندازه. یا دنیا نمی ارزد به این پرهیز و این دوری، فدای لحظه شادی کنید رویای